درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در مورد حضور افغانی ها، مردم افغانستان در ایران طی یک سال گذشته مطالبی رو در قالب ویدیو و توییت خدمت شما عرض کردیم و از چند ماه پیش این مسائل رو به طور دقیق بررسی و تحلیل کردیم و در خیلی از نظرسنجی هامون از اندک مخاطبی که داریم پرسیدیم که برای شما تقریبا 6 ماه پیش بود که حضور افغانی ها در داخل ایران براتون محسوس شده که اون زمان تقریبا 50-50 بود، برای همه آنچنان واضح نشده بود. امروز میخواستم در مورد این حضور افغانی ها، پاکستانی ها و عرب ها در داخل ایران یک مقدار بیشتر توضیح بدم، ولی قبل از اینکه وارد موضوعمون بشیم دوست دارم یک ویدیو رو با هم ببینیم، برگردیم و دوباره در این مورد صحبت کنیم. سمیه مامان رو حساب کی میخوای ول کنی بری؟ روزایی که تو خونه نیستین آبجیات به مامان آب و غذا نمیدن که یه وقت دستشویش نگیره. من میگم نرو، چون نمیدونیم این یارو کیه، چون مامان مریضه تو بری تنها میمونه، چون خونه زندگیمون بو میگیره، ولی اگه رفتی دیگه بر نگرد، چون نمیگن اعظمشون شوهرش مرده، لیلاشون خودش شوهر نمیکنه، میگن مشکل از ماست. تو رو قرآن یه ذره هم به فکر ما باشی، کاری نکنید حرف دهن این لاتولو داشتیم. گریه نشه‌ای که میگن همینه ها. خود سمیه دیدتش، میگه پسر خوبیه. پسر خوبی ولی این دوستش نداره. این یکی دیگر رو دوست داره، یکی که هنوزم میبینه عکساشو. یه روز با هم تو خیابون دیدمشون، خوابوندم تو گوشه پسر، اینم دیگه نذاشتم کلاس خیاطی بره. خب محتملا همه شما این فیلم رو دیدین و بر صورت بحث من این فیلم نیست، بحث من بر صورت همون موضوع افغانی هاست. در این فیلم هم اگر یادتون باشه این موضوع اشاره میکنه به ازدواج از روی اجبار یک دختر ایرانی با یک مرد افغانی که چون پول داشتش و میتونه سالا مشکلات مالی خانواده رو حل کنه. به هر صورت این تمایی بودش که این اکیپ حالا در این فیلم ترانه علی دوستی نیست، به این پکیج کلا تصویری از ایران نشون میدن که در این قالب گنجونده میشه. به هر صورت این در این فیلم نشون داده میشه که به خاطر مسائل مالی دختر قراره که با یک مرد افغانی ازدواج کنه. این یک همیشه میگم سینما چندین قدم جلوتر هستش و آماده سازی اذهان رو برای الگوریتم های سیاسی ریل گذاری میکنه. حتی هالیوود هم همیشه توسط عوامل سیاه کنترل میشه، نه به طور 100%، ولی فیلم هایی که میان در جشنواره‌های بین‌المللی مقام میگیرن و مخاطب بسیاری رو برای خودشون جذب میکنن، مثل جوکر، مثل باربی و اینها هدفمند هستند و همیشه سینما تلاش میکنه که افکار عمومی جامعه رو برای اهدافهای نظام سلطه جهانی آماده کنه. به هر صورت این فیلم شاید در اون زمانی که پخش شد اکثریت بهش توجه نکردن، ولی خب من چند سالی هستش که به طور اختصاصی پلتفرم های سینمای خانگی رو بازرسی میکنم، چون این سند 23 رو مطالعه کردم و هدفمندی ها و اون ملزوماتی که برای پیاده سازی اون سند در داخل ایران هست رو بهش آگاه هستم. مسائل رو خیلی رصد میکنم، وقتم اندک است، ولی به خاطر این که بتوانم هم دانش خودم رو نسبت به این قضیه بالاتر ببرم و هم بتوانم برای مخاطب آگاه سازی کنم که بتوانیم سرعت انتقال به هر صورت سلطه نوین نظام سلطه جهانی رو کم کنیم، این مسائل رو آگاه سازی کنم. به هر صورت این یک فیلمی بودش که اون زمان اومدش و این مسئله رو باب کردش، ولی خب دیدیم که برای همین قضیه هم اگر یادتون هم باشه یک ساسی مانکن که یک خواننده یا حالا به هر صورت مبتذل به حال دنیای موزیک ما هم هستش، عملا اومد این صحنه بسیار به حال دراماتیکی که
نوید محمدی بازی کردش با یک فاحشه بین‌المللی اجرا کردش و اون تصویر رو به یک دختر ایرانی القا کرد. حالا خیلی ها با این نظریه موافق نیستن، ولی من تحلیل خودم از این داستان رو میگم که دیدیم که این آهنگ ساسی مانکن هم در خیلی از مدارس ابتدایی هم به هر صورت دیده شد و شنیده شد. رادیو جوان که یکی از بنگاه‌های موزیک ایرانی هست و کنترل میکنه، هدفمند هست و توسط سازمان‌های امنیتی کنترل میشه و اگر الان رادیو جوان رو ویدیوهاش نگاه کنید کاملا برنامه‌های مستهجنی داره برای تغییر فرهنگ که تونسته هم به خوبی عمل کنه و دهه 80 یا دهه 90 و خیلی از عوامل جامعه رو خیلی صورت عادی سازی کرد. حالا من نمیخوام بگم من آدم سنتی هستم، نه، ولی من همیشه کسانی که من رو دنبال میکنم میگم نه، بین فرهنگ غربی و فرهنگ اسلامی ما یک چیزی به نام فرهنگ ایرانی داریم که این دو فرهنگ، یعنی فرهنگ غرب و فرهنگ اسلامی عربی، از چندین قرن پیش تلاش کردن این فرهنگ رو سرکوب کنن. یعنی ما بعد از سقوط ساسانیان عملا فرهنگ ایرانی زیر یوغ حمله اعراب مسلمان شد و از اون ور هم ادامه پیدا کردش و بعد از اینکه قاجاری هم شروع شد این فرهنگ کثیف بر صورت اسلامی در داخل ایران رشد پیدا کردش و بعد از اون هم که خواستیم رهایی پیدا کنیم فرهنگ غربی رو از آن سمت یقه مردم رو گرفت. وارد این بحث نمیخوام بشم. به هر صورت این دوتا تصویر اگه شما نگاه بکنید، اینجا که نوید محمدی التماس میکنه به خواهرش که نرو سمیه نرو، اینجا اون سمیه میشه نقش یک فاحشه. این مسائلی هستش که شما باید ریزبین باشین که ببینید و اینها عادی سازیه. یعنی شما یه دختر ایرانی رو در حد یک فاحشه میارین پایین و این عادی سازی میکنین که اون جلوه تلخی ازدواج با افغانی ها رو شما میتونید با واسطه تصویر نوعی عوض کنید. ولی از سمت دیگه میایم میبینیم که خود آقای نوید محمدی در فرانسه همسرش رو که یک خانم افغان هستن رو در جشنواره بر صورت بین‌المللی میبوسه. اصلا این مسائل مشکلی نیست. ببینید بحث من بحث شخص و سلیقه نیست، ما داریم بازی ها رو رصد میکنیم. میاد اینجا میبوسه و یک پیغام رو به ارائه میده. یعنی شما ببینید ازدواج یک دختر افغان با یک مرد ایرانی و برعکس توی فیلم میاد که فیلمی که جایزه هم میگیره، ازدواج یک زن ایرانی با مرد افغان. اینها بازی هایی هستش که برای ما چیده شده. اینو در خیلی از کشورهای دیگه میتونید ببینید. در اروپا میبینیم که خیلی ها از خیلی کشور خودمون، هموطنان خودمون میرن به کشورهای خارجی و تغییر فرهنگ رو ایجاد میکنن. کشور ما کشور بکری بود. این اتفاق برای ترکیه افتاد. ترکیه از سال 2010 با آغاز بهار عربی تلاش شد که روند ملیگرایی رو در اونجا تغییر بدن و با هجوم مهاجران از سوریه، افغانستان، ایران، پاکستان، عملا این روزها در خیلی کسانی که ترکیه رفتن یا دارن اونجا زندگی میکنن این قضیه رو میدونن که در خیلی از جاها دیگه الان شما ترک به ندرت میبینید، محله شده محله عربی، فرهنگ‌ها در حال عوض شدن هست، رستوران‌های عربی، رستوران‌های پاکستانی، عراق، یعنی عملاً شده یک کشور مولتی نشنالیتی و برای عوام مردم این قضیه جالب هم هست. میگه خب ما وقتی میریم توی کشور همه غذاها هست، همه رستوران‌ها هست، همه فرهنگ هست، برای ما میشه خانه دوم. این در این نگاه بله چیز جذابیه، ولی در یک نگاه بلند مدت می‌بینیم که نسل بعدی مثلا مردمان ترکی یا مردمانی که مثلا در انگلستان، هلند و سوئد هستن، نسل بعدیشون عملا بر صورت با ادغام این جامعه مهاجر نسل بعدیشون تغییر ماهیت میده و اون فرهنگ و خطه‌ای که بر صورت خالص بوده رو تغییر ماهیت میده. این اتفاق در ایران هم داره شروع میشه. حالا به ایران به خاطر مسائلی که بر صورت یه سلطه یهودیان افراطی هست و یهودیان افراطی ایران رو برای خودشون میدونن، تلاش کردن که خیلی مقاومت کنن، ولی خب داریم میبینیم که با وضع قوانین و اتفاقایی که در افغانستان رقم خورد، این موج هجوم مهاجران افغانی و پاکستانی به ایران زیاد شد. دانشجوهای عراقی به ایران میان، دانشجوهای پاکستانی به ایران میان
بنگلادشی، سریلانکایی، و این باعث میشه که در یک دهه آینده جمعیت بر بخوره و ازدواج هایی که میان ایرانی ها با عرب ها، مثلا دختر قاسم سلیمانی که با یک عرب ازدواج کرد، اینها یک نشانه ای هستش که برای بخش های مختلف، مثلا برای قشر روشنفکر و مخالف نظام از نوید محمدی استفاده میکنن و برای مذهبی و از دختر قاسم سلیمانی. یعنی این تلفیقی است که گلوبالیست‌ها استفاده میکنن برای از بین بردن تمدن. دشمن اصلی گلوبالیسم جهانی تمدن، خانواده و فرهنگ، و میبینیم که در سطح کلان ترویج همجنسگرایی، ترویج زندگی مجردی و سخت کردن معیشت مردم باعث میشه که این گسسته‌های فرهنگی ایجاد بشه و با ایجاد جنگ، اپیدمی و بحران‌های مالی باعث میشه که جمعیت مهاجرت کنن و اتفاقایی که به واسطه سینما رقم میزنن و با مهاجرت و کوچ‌پذیری افرادی مثل افغانی‌ها در داخل ایران تلاش میکنن فرهنگ رو عوض کنن. هجوم افغانی‌ها قشنگ از زمان ترامپ برنامه‌ریزی شده بودش، بعد از اینکه دیدیم که دولت ترامپ با طالبان در قطر مذاکره میکنه و جو بایدن هم میاد عملاً به راحتی عقب نشینی میکنه و طالبان بدون هیچ درگیری افغانستان رو میگیرن. اون چندین هدف داشت که در برنامه‌های گذشته چند موردش رو صحبت کردم. یکی از این هدفاش سیل هجوم مهاجران هست. شما دیدین که اون صحنه‌هایی که ایجاد شد بعد از خروج امریکا، اون صحنه‌ها که مردم افغانی سوار هواپیما میشدن و چقدر هم کشته شدن، به خاطر یک موجودی به نام طالبان. اگر طالبان در افغانستان حکم فرمایی نمی‌کرد این هجوم رخ نمیداد، چون وضعیت افغانستان وضعیتش فرق، ولی با یک ترس و واهمه باعث شدن که خیلی از افغانی‌ها به سمت ترکیه اروپا برن، چون الان در حال حاضر اروپا یکی از بخش جغرافیایی هستش که باید تغییر فرهنگ در اونجا زودتر شکل بگیره، چون مردم اروپا تنها مردمی هستن که در مقابل نظام سلطه جهانی به صورت می ایستند. راهپیمایی هایی در قبال واکسیناسیون، ماسک و اون اتفاقهای مثلا ممنوعیت تولید به صورت گوشت و پروتئین به صورت که دامداران علیه دولت انجام دادن، این اتفاقات در داخل خاورمیانه و آسیا رخ نمیده. مردم خاورمیانه، آسیا و آفریقا عملاً برده نظام سلطه جهانی هستن. عرب ها رو که درگیر تجملات کردن، ایرانی ها هم که انقدر مشکلات دارن و با سناریو سازی مثل سلبریتی ها، فوتبالیستا تلاش میکنن فرهنگ رو به اون سمت سوق بدن. به هر صورت در زمان جام جهانی هم خدمتتون عرض کردم که اون تصاویری که از افتتاحیه جام جهانی پخش شد نشان دهنده این بودش که فرهنگ غربی به زودی به خاطر خاورمیانه میاد و باید این فرهنگ رو عوض کنیم. یعنی اون تصویری که اون مرد سیاه‌پوست که یادم نیست با اون مرد مفلوک قطری که فلج هم بود نشون میدادش که خدای گلوبالیستا به سمت خدای الله اعراب، دست الله اعراب رو گرفته بلندش میکنه و دیدیم که بعد از اون قضیه رونالدو بر صورت بازیگر حالا مسی هم قراره مثل این که وارد بشه و خیلی از فوتبالیستای معروف دارن به عربستان میان و این باعث میشه که در بافت اجتماعی مثلا کشوری مثل عربستان تغییر و تحولاتی رخ بده. یعنی این بازی منحصر به یک روش نیست. در جنگ روسیه و اوکراین هم دیدیم خیلی از روس‌ها فرار کردن، خیلی از اوکراینی‌ها رفتن به اروپا و الان هم جنگ روسیه به عنوان مثال تغییر بافت فرهنگ روسیه است. خود پوتین هم در این بازی نقش داره، ولی خب پوتین بعضی موقع هست بعضی آدما مقاومت میکنن در این بازی، ولی پوتین و امثال هم یا زلنسکی اینا بازیگران نظم نوین هستن. یعنی شما ببینید مثلا در مورد رمز ارزها یا واکسن کرونا، پوتین به این که میاد میگه ما دنبال مقابله با استعمار غربی، خودش عملاً بازیگر اصلی پیاده سازی نظم نوین جهانی است، حالا به شکل دیگری. به هر صورت ما داریم الان یک چیز جدید رو به هر صورت تجربه می‌کنیم. یه سیستم سرمایه‌داری بود قبلا، یه سیستم به هر صورت کمونیستی یا سوسیالیست که کمونیست دلش در اومد، ولی الان داریم میریم به سمت سیستم سرمایه‌داری کمونیستی که نظم نوین برای استعمار بشر ایجاد میکنه. برای همین نمیخوام خارج از موضوع بشم، حدود افغان‌ها یک بازی امنیتی که داره شروع میشه. در مرحله اول باعث میشه که نیروی کار منحصرا در داخل ایران به ایرانی خلاصه نشه و هر زمان ایرانی‌ها خواستن مثلا اعتصاب کنن، کودتا کنن، انقلاب کنن یا دست از کار بکشن، نیروی اضافی داشته باشه. همون اتفاقی که برای
ترک‌ها افتاد که الان در ترکیه مردم سوریه و خیلی از کشورهای دیگه هستن که نیروی کار ارزان قیمتی هستن و به خاطر اینکه اقامتشون در اون کشور مشکل نداشته باشه تابع قوانین هستن. بیشتر از من و شمایی که مثلا در ایران هستیم، افغانی‌ها بیشتر تابع قانون هستن. این در بیس جامعه تغییر و تحول ایجاد میکنه، چون مهمترین مشکل نظام جمهوری اسلامی و گلوبالیستا قشر فقیرن که شورش نکنن. ببینید الان سناریوهای مختلفی درست میکنن، مهسا امینی، حجاب، ولی واقعیت کف جامعه مشکل اقتصادی ما داریم و نمیذارن این صدای کف جامعه شنیده بشه و با حاشیه راندن موضوعاتی مثل موضوعات اقتصادی تلاش میکنن یه مسئله مثل حجاب رو عیان کنن که یک سدی بشه و هر زمانی که اعتصابات کارگری و صنفی در حال گسترش هست یه دفعه مهسا امینی کشته میشه و بازی کلا عوض میشه. افغانی هم در بهده افتن همینن، میان خیلی از کارهای ایرانی رو انجام میدن، کف جامعه رو کنترل میکنن، ازدواج میکنن، بچه دار میشن و عملا کف جامعه ما یواش یواش از حالت به هر صورت اون ارق ملی خارج میشه و اون منافع شخصی جایگزینش میشه و این باعث میشه که ما کلیت جامعهمون دیگر دست از خودمون ارق نشه. الان هم میبینیم که اکثر مسئولان ما یا هندی هن یا عراقی هن یا افغانی هن. شما میبینید مشهد که عملا توسط افغانی اداره میشه، چون هیچ شخصی که یک مقدار ارق ایرانی داشته باشه نمیتونه این کارا رو بکنه، مردم رو بکشه، کثافت و فساد وارد جامعه بکنه. به هر صورت یه جایی، یه وجدانی به هر صورت بیدار میشه. اینا نیازمند این هستن برای این قضیه. حتی در فرانسه هم برای سرکوب اعتراضات ترک و عرب استفاده میکردن. این اتفاقی که در مورد فرانسه افتاد، یعنی شما الان وارد کشورهای اروپایی بشین، آلمان، فرانسه، ایتالیا، اصلا متوجه نمیشین که کدوم ملیت طرفین. کانادا که یک ببخشید عذر میخوام فاضلابی شده، هندی، پاکستانی، انواع اقسام نشنالیتی ها هست و اونجا دیگر شما چیزی به نام ارق ملی ندارین، تمدن ندارین، فرهنگ ندارین و همه زیر بست یک چیزی به نام قانون هستن. این اتفاق هم در داخل ایران رقم خورده و متاسفانه عوام مردم تازه متوجه شدن و این هجوم ادامه خواهد داشت با قانونی هم که وضع کردن که شما $100,000 سرمایه گذاری کنید میتونید 5 سال اقامت بگیرید و $100,000 در بازی منطقه الان نگاه کنید، مثلا ترکیه با $400,000 پاسپورت میده، امارات ویزای مثلا تحصیلی یا ویزای کاری میده. به هر صورت همه اتفاقا در داخل ایران هم این قضیه داره رخ میده، چینی، بنگلادشی، پاکستانی، و این اتفاق در داخل خواهد افتاد و الان شما در هر مرکز شهرتون که هستین برین به راحتی آدم‌های خارجی رو می‌بینید. این بازی که رقم خواهد خورد. وقتی خارجی بیاد فرهنگشو میاره، غذاشو میاره، تغذیه‌شو میاره، ولی خب تنها امیدمون این هستش که این فرهنگ غنی ایرانی که چندین سال با محمود افغان و اسکندر و مغول و به هر صورت خامنه‌ای و خمینی از بین نرفته بتوانیم امید داشته باشیم که دوباره جان بگیرد و بتونه این فرهنگ رو حفظ کنه و ما بتونیم فرهنگمون رو صادر کنیم، فرهنگی که توش غنی از اشعاری مثل حافظ و سعدی و مولانا هست. به هر صورت فرهنگ ایرانی یک فرهنگی هستش که 2500 سال ریشه داره و خیلی از مسائلی که حالا نمیخوام واردش بشم حتی از سفره ایرانی بگیریم نشان دهنده اهمیت دادن ایرانی به خانواده هست، به ادب هست، به شعور هست. ولی خب اینا تلاش کردن تا این چند سال بزنن چیزی که مثلا رضا شاه یا محمد رضا شاه به هر صورت اونها هم تلاش کردن یک ایدئولوژی رو استفاده کنن که به اون مردم رو به سمت اون بکشن. حالا جشن‌های 2500 ساله نمونه ای از اون هست. این مهمترین خطری بود برای گلوبالیسم جهانی که دوباره ملیگرایی در یک کشوری مثل ایران رشد کنه و دیدیم که محمد رضا شاه هم سرنگونش کردن. حالا اینم یکی از عواملش بود، یعنی خطرناکترین عوامل برای گلوبالیسم جهانی این بودش و با ورود طالبان شیعه تلاش کردن که امت سازی کنن و میبینیم که همین امروز خیابون‌های شهرهای ما بوی گند مرگ گرفته. شهید، شهید، آیت الله، شهید، شهید، یعنی از فرهنگ ایرانی ما چیزی نمانده و اینها تلاش شده در لایه‌های اصلی جهانی که اون ملیت و فرهنگ رو تمدن از جامعه بگیرن. حالا یک زمانی به واسطه شیعه است، حالا بعد از شیعه هم به واسطه ورود یک سری تفکرات غربگرا هستش که الان بسترش آماده میشه و این افغانی ها هم در همون راستای برنامه سند 20 هستن و این در تمام دنیا رخ داده
در اوکراین روسیه هم هست، در اروپا هم می‌بینیم هست. خیلی از مردمان اروپا فرار میکنن میرن جاهای دیگه، چون واقعا اروپا دیگر کیفیت زندگی مثل قبل نیست. معدود کشورهایی هستن که اونم حالا مثل سوئیس و کشورهای اسکاندیناوی به خاطر حالا مشکلات برصورت اون گرانی و اون برشان مشکلات کاری که هست به قوانینی که دارن اجازه نمیدن. ولی خب اتحادیه اروپا قانونی رو تهیه کرده که هر کشوری موظف سالانه تعداد مشخصی مهاجر رو بگیره و این ورود افغانی ها که یک طالبان آوردن تو افغانستان بر صورت حکومت رو بهش تحویل دادن، یکی از بر صورت اهدافش مخلوط کردن جمعیت ایرانی بود و هجوم خیلی از ایرانی ها به سمت کشورهای دیگه است و این رو باید بپذیریم. متاسفانه کاری نمیشه کرد. جمهوری اسلامی که یه دختر کشف حجاب میکنن رو سریع میره میگیره، به راحتی میتونه جلوی ورود مهاجران غیرقانونی رو بگیره. ولی خب متاسفانه همونطور که قبلا هم گفتم جمهوری اسلامی برده و نوچه مجمع جهانی اقتصاد هستش و یکی از ابزارهای پیاده سازی الگوریتم های سند 20 در داخل ایران و خاورمیانه هستش و چاره دیگه ای هم نیست. یعنی اون مردمی هم که از افغانستان مهاجرت کردن به سمت ایران، اونها هم سیاهی لشکرن، اونها هم چاره‌ای نداشتن. یعنی اینها یک بازی هستش که رخ میده. مثلا مردمی که در جنگ سوریه داعش و اینا علم کردن، سوری‌هایی که فرار کردن به این کشورها، اونها مقصر نیستن. ما نمیتونیم با مردم افغانی بد رفتار کنیم یا بگیم چرا این آمدن. بازی‌ها به این سمت هستش و متاسفانه راه و چاره‌ای تا حالا نمی‌بینیم. یعنی نمیشه دید. یعنی ما خیلی ها اشاره میکنن که به هر صورت راه حل چه؟ راه حل، اولین راه حل اینه که شاید خنده‌دار باشه، ما باید راه حل از خانواده‌های خودمون شروع کنیم و نزدیکان خودمون شروع کنیم. ما باید اسلام رو از جامعه دور کنیم. نمیخوام بگم وارد اعتقادات شخصی شه. اعتقادات هر کسی باید برگرده به حریم شخصی خودش. ما این اعتقادات اسلامی، این مسخره بازی اربعین و حسین و حسن، اینا هر کی هست بره تو چارچوب خونه خودش. تا زمانی که اینها هست، تا زمانی که مذهب سامه سواره، تا زمانی که طرف با بنز آخرین مدل ببخشید دختربازی و خانومبازی میکنه، از اون برم میره صف نظری وای میسه، این اتفاقات رخ میده. فرق نمیکنه فردا جمهوری اسلامی هم عوض شه، رضا پهلوی هم بیاد، همینه. مگه محمد رضا شاه نبود؟ تونست مگه محمد رضا شاه از خامنه‌ای بیشتر مشهد میرفت؟ یا مثلا فرح سال 57 بلند شد رفتش نجف با آیت الله عظما خویی، چه میدونم بر صورت بدبستان بکنه که بگه آقا ما حمایت کن، که حالا اون داستانش بر صورت طولانیه. بر صورت اسلام و غرب دو لبه قیچی برای نابودی فرهنگ ایرانی هم. تا زمانی که جامعه به این بلوغ نرسیده باشه هیچ راه حلی نیست و مهمترین انقلاب باید انقلاب از خانواده خودتون باشه. ما باید فرهنگ ایرانی رو زنده نگه داریم. اولین چیزی که یاد بگیریم وقتی یه چیزی داریم که میتوانیم صادرش کنیم و بهش افتخار کنیم، نباید به سمت غرب و به حال دنیای اسلام بریم. اعتقادات هر کسی برای خودشه. مهمترین دروغی که ما شنیدیم احترام به عقاید دیگران بود و دیدیم احترام به عقاید دیگران چه بر سر مملکت ما آورد. ما باید احترام به عقاید رو در چارچوب شخصی و رفتار شخص ارزیابی کنیم و شما هر اعتقادی رو داری در چارچوب خونت میتونی نگه داشته باشی. به هر صورت هجوم افغانی‌های سنی هم در داخل ایران باعث میشه که بافت جمعیتی ما دوباره تغییر بده و این اتفاق چیزی بودش که چند سال پیش هم در موردش صحبت کردیم. با افزایش رشد تولد در استانهای سنی نشین و با ایجاد مشکلاتی که عامدانه توسط حکومت شیعی برای سنی ها ایجاد شد، باعث شدش که خیلی بستر مناسبی بشه برای رشد تفکرات افراطی سنی و این افغانی ها می توانن به عنوان یک بمب ساعتی باشن برای ایجاد ناامنی، غارت. اتفاقاتی که شما در امریکا الان دارین میبینید در داخل ایران هم مطمئنا این رخ خواهد داد که به واسطه اونها بیان بگن خب اوکی الان افغانی‌ها اومدن ناامن شده، ما بخوایم به واسطه دوربین‌های نظارتی و قوانین سختگیرانه و بگیر و ببندها سعی کنیم امنیت رو برقرار کنیم. به هر صورت این بازی‌هایی هست که در طی سند 20 میره جلو. اینو فقط آگاه سازی کنید، به دوستان خودتون هم اطلاع بدین که واقعیت ماجرا چیه. رفتار ناشایست نمیشه با اینها هم کرد. اینها افغانی‌ها قربانیان، مثل خیلی از ایرانی‌هایی که پناهنده میشن میرن ترکیه، اروپا، امریکا، هر کشوری دیگه، اونها میشن در برشا قربانی بازی جهانی هستن و مقصری نیستن و این حس
ناسیونالیستی افراطی که در اروپا رشد کرده به خاطر همین مهاجرا هستش و میبینیم که مثلا در ایتالیا راست افراطی پیروز میشه، در اسپانیا نمایندگی راست افراطی پیروز میشن، در بلغارستان چنین قضیه‌ای داره رخ داده، عملا راستای افراطی هستن، در اوکراین رشد داده، در آلمان هم نازی‌ها دارن رشد میکنن. این یک بازی هستش که میگم ما دو انتخاب داریم و در این دو انتخاب باید انتخاب سوم که بر صورت رشد و پرورش فرهنگ و آیین و تمدن خودمون، تمدن ایرانی هستش رو بر صورت انتخاب کنیم. اینا دولبه قیچی هستن، فشار دولبه باعث خواهد شدش که جوانهای ایرانی، مردم ایرانی خسته بشن، بگن این مملکتی که مثلا شیعه مدیریتش کرده بستر آماده کرده برای فرهنگ غربی. همون کاری که مثلا زمان پهلوی فرهنگ غربی باعث شد بستر آماده کنه برای طالبان شیعه که دیدیم در سال 57 حمله کردن به ایران و ریشه تمدن ایرانی در حال زدنش هستن. این یک کوتاهی بود در مورد هجوم افغانی ها به ایران. امیدوارم که وضعیت روز به روز بهتر بشه.